پراپ رو ولتاژ منفی، پراپ رو ولتاژ مثبت. هم LED روشن میشه، هم بازر بوق میزنه. درود بر شما. ما برای اینکه بتونیم ولتاژهای موجود در خودرو رو تست کنیم، نیاز به یک تستر داریم. این تستر به ما امکان میده با اتصال این پراپ به ولتاژ مثبت یا منفی یا سیم‌های مثبت و منفی در هر کجای خودرو یکی از این لامپ‌ها روشن بشه و بازر هم بوق بزنه. ساخت این تستر خیلی آسونه. چند تا قطعه میخواد که اول قطعات رو معرفی میکنم و بعداً مدار رو براتون روی کاغذ میکشم. نیاز به 2 تا مقاومت دارید. وات بالا باشه بهتره. من از 470 اوم استفاده کردم. رنگ زرد، بنفش، قهوه‌ای. ولی میتونید از 330 اوم هم استفاده کنید. نارنجی، قهوه‌ای. واتش بالا باشه بهتر. نیاز به 4 عدد دیود دارید. اینا دیودهای 1N4007 هستن. دیودهای معمولی. هر دیودی رو میتونید استفاده کنید. 2 تا LED میخواد. میتونه LED رنگی باشه یا معمولی. پایه بلندتر مثبته. حالا فرض میگیریم پایه ها رو بریدن. چجوری تشخیص بدیم؟ داخل LED 2 تا پایه هست. اون پایه که کوچیکتره اون مثبته. بزرگتره منفی. نیاز به یک بازر داریم. البته این اسپیکر هست که الان براتون تست میکنم. این بازر 3 ولت باشه بهتره. من از بازر 5 ولت دارم استفاده میکنم. یکی از پایه بازر مثبته، پایه کناریش منفیه. پس جهت قرارگیریش رو باید دقت کنید. یه سیم نیاز دارید و یک پراپ. حالا میتونید از یک پیشگوشتی هم استفاده کنید. هر چیزی که فکر میکنید با اون بتونید قسمت‌های مختلف رو انتخاب کنید. خب حالا این مدار رو چطور بسازیم؟ من شکل ظاهری قطعات رو میکشم تا راحت تر باشه. این باتری خودروه. اینجا مثبت، اینجا منفی. 2 تا مقاومت میخوایم. من از مقاومت 470 اوم استفاده کردم. هر دوتاش همینه. حالا این مدار رو شبیه همین چیزی که اینجا ساختم براتون میکشم. این 2 تا مقاومت به یک محل وصل میشن. یعنی میتونید سر 2 تا مقاومت رو به هم متصل کنید. حالا نیاز به 2 تا LED دارید. جهت قرارگیری LED ها مهمه. رنگ بندی LED دست شماست. طرف مثبت LED رو به این مقاومت بزنید. LED دوم طرف منفی شد. پس در این LED اینجا میشه منفی، در این LED اینجا میشه مثبت. حالا 2 تا LED ها رو به هم وصل کنید. در اینجا پراپتون رو قرار بدید. میتونید از یک پیشگوشتی استفاده کنید. یک فازمتر استفاده کنید. فرقی نمیکنه. اتفاقی که افتاده اینه. ما اینجا یک تقسیم مقاومتی داریم. همیشه در اینجا ولتاژ داریم. یعنی 2 تا مقاومت خوردن به هم و ما در این نقطه یک ولتاژ خاص داریم. با توجه به اینکه این 2 تا مقاومت مقدار یکسانی دارن، ما در اینجا 6 ولت رو داریم. دلیلش اینه که باتری خودرو 12 ولته. حالا اگه ما این پراپ رو به ولتاژ منفی بزنیم در اینجا، یکی از سیم‌های خودرو که منفی هست، فرقی نمی‌کنه. میتونه کنار ECU باشه، روی فیوز ها باشه. وقتی به منفی بزنیم یعنی اینجا میشه منفی. پس ولتاژ مثبت وارد این LED میشه، منفی هم از طریق این پراپ اومده، این LED روشن میشه. حالا اگه این پراپ رو بیایم به ولتاژ مثبت بزنیم چه اتفاقی میفته؟ ما که همواره در اینجا ولتاژ مثبت داریم. اینجا مثبته، اینجا هم مثبت میشه. ولی چون اختلاف پتانسیل در اینجا ملاکه، ما وقتی این پراپ رو به مثبت بزنیم اینجا 12 ولت داریم. این مقاومت جریان کاهش داده. پس اینجا ولتاژ کم میشه. پس بازم این LED روشن میشه. در ادامه ویدیو بیشتر درباره این موضوع صحبت میکنم. حالا ما میخوایم بازر رو راه اندازی کنیم. بازر ولتاژ مثبت و منفی داره. ما وقتی از این تستر داریم استفاده میکنیم، امکان داره پراپ رو به مثبت بزنیم یا سیم منفی. پس در اینجا ولتاژ متغیره، یا میتونه 0 باشه یا 12 ولت. پس میایم به کمک دیود ولتاژ دلخواه رو تعیین میکنیم. چطور این کار رو انجام بدیم؟ ما از 4 تا دیود استفاده میکنیم. در اینجا من یک دیود رو باید قرار بدم. فرقی نمیکنه شما LED ها رو به چه ترتیب بزنید.
LED بالایی میتونه اینور منفی باشه اینور مثبت و LED پایینی اینور مثبت و منفی. هیچ فرقی نمیکنه. فقط دو تا LED رو به یک حالت نزنید، به صورت مخالف بذارید. یک دیود رو من در اینجا قرار میدم. شکل ظاهریش رو میکشم. سر خطدارش اینجاست. دیود دومم همینجاست. سر خطدار. اینو میزنم اینجا. پس در اینجا ما ولتاژ مثبت رو داریم. سر خطدار به ما ولتاژ مثبت میده. حالا دو تا دیود دیگه هم میخوایم. دوباره از همینجا استفاده میکنم. یه دیود در اینجاست. دیود دومم در اینجا. سرهای خطدار مخالف همن. پس در اینجا ولتاژ منفی. خب در اینجا مثبته و در اینجا منفی. بازر رو اینجا میذاریم. منفی بازر، مثبت بازر. بازر اگه 3 ولتی باشه صدای بهتری داره. خب این کل این مداره. خب این کاری که ما انجام دادیم در واقع یک پل دیود قرار دادیم. خب ما میتونیم به جای 4 تا دیود از یک پل دیود هم استفاده کنیم. یه بار اینو تست کنم، حالا روش استفاده از پل دیود هم براتون خواهم گفت. ولتاژ مثبت و منفی باتری اینجا متصله. فرقی نمیکنه که جهت کدوم ور باشه. شما میتونید ولتاژ مثبت رو به این ورم بزنید. چون هر دو تا مقاومت به هم متصل میشن. پس ورودی جهت مثبت و منفی فرقی نمیکنه. حالا این بخش خروجی که اینجا هست. اگر من این پراپ رو به هر کدوم از سیمای خودرو بزنم، ولتاژ منفی باشه یا بدنه، این LED روشن میشه، بازر بوق میزنه. حالا اگه این پراپ رو به سیم مثبت بزنم، هر کجای خودرو میتونه باشه، LED دوم روشن میشه و بازر بوق میزنه. خب این روش به کمک 4 تا دیود بود. حالا چجوری از پل دیود استفاده کنیم؟ من دوباره مدار رو از اول میکشم. این مدار برای راه اندازی LED ها بود. حالا پل دیود رو چطوری نصب کنیم؟ این یک پل دیوده. طرف پخدار مثبت هست. پس این پایه مثبت، این پایه منفی. ولتاژهای ورودی در پایه‌های وسط هستند. پس سری که پخداره ولتاژ مثبت میزنیم به مثبت بازر، این طرف رو میزنیم به منفی بازر. حالا این دوتا رو باید کجا بزنیم؟ دوتا ورودی ها رو. این دوتا ورودی ها روی دو طرف یکی از LED ها قرار میگیرن. من از یک پل دیود دیگه استفاده کردم. مثبت پل دیود رو زدم به مثبت بازر، منفی پل دیود به منفی بازر. حالا این دوتا پایه ورودی هن. این دوتا ورودی ها رو به دو طرف یکی از LED ها میزنم. به چه حالت؟ این پل دیود هست و این بازر. بازر 3 ولتیه. البته من دارم از 5 ولتی استفاده میکنم. این دوتا پایه که در اینجا هستن، یکیشو بزنید به اینجا، دومی رو بزنید به اینجا، یا بزنید روی این LED. جهتش فرقی نداره. یعنی این دوتا پایه رو میتونید هر طرف که دلتون خواست قرار بدید، رو هر دوتا LED. حالا این اجرا کنیم ببینیم کار میکنه یا نه. این نقشه است. میتونید ویدیو رو نگه دارید و از روش بکشید. خب من دیودا رو خارج کردم. پل دیود و بازر رو دو طرف LED زدم. تست کنیم. حالا جای مثبت منفی رو عوض میکنم. ببینیم آیا فرقی میکنه یا نه. دوباره تست میکنم. خب همونطور که دیدید استفاده از پل دیود راحت تره. حالا تفاوت بازر با اسپیکر چیه؟ این یه اسپیکر، بازر نیست. یعنی اگه ما بهش ولتاژ بدیم صدای بوق نمیده، فقط یک صدای تق میده. تست کنیم. پس حتما باید از بازر استفاده کنید نه اسپیکر. موضوع دوم این که وقتی ما همیشه در اینجا ولتاژ مثبت داریم چجوری این LED روشن میشه؟ الان براتون رو کاغذ میکشم. فرض بگیرید ما میخوایم بازر یا یک LED رو روشن کنیم. نماد فنی LED اینجوریه. اینجا کاتود یا منفی، اینجا آنود یا مثبت.
ما میدونیم مثلا یک LED نیاز به 2 ولت یا 3 ولت داره. پس مگر در اینجا بخوام این LED رو روشن کنم، باید در اینجا 0 ولت رو بدم و در اینجا مثلا 2 ولت یا 3 ولت تا LED روشن بشه. ولی همواره نیاز به 0 ولت نیست. اتفاقی که در این مدار میفته اینه. این LED ماست. اگر این LED 2 ولت باشه، یعنی نیاز به 2 ولت داشته باشه تا روشن بشه، ما میتونیم در اینجا 5 ولت بدیم و در اینجا 3 ولت. اختلاف پتانسیل بین این دوتا میشه 2 ولت و LED روشن میشه. ولی اگه این ولتاژ برعکس باشه، یعنی روی منفی ولتاژ بیشتر باشه، به عنوان مثال اینجا بشه 5 ولت و اینجا بشه 3 ولت، ما میدونیم اینجا مثبته و اینجا منفی. حالا طرف مثبت ولتاژ کمتره و طرف منفی ولتاژ بیشتره، پس این LED روشن نمیشه. این قانونیه که این مدار داره طبق اون کار میکنه. شما میتونید مدار رو داخل هر قابی که دوست دارید قرار بدید و در خودرو از اون استفاده کنید. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.